سلام دوستان، وقتتون بخیر. خوشحالم از اینکه یک بار دیگه در خدمتتون هستیم. یکی از سوالایی که مخاطبان ما مکرراً می‌پرسن در مورد آمادگی برای آزمون آیلتس. به همین دلیل امروز با جواد عزیز تصمیم گرفتیم که در مورد منابع آمادگی برای رایتینگ و ریدینگ آیلتس صحبت بکنیم. سلام عرض می‌کنم خدمت شما بچه‌ها. توی پیج خیلی توی دایرکتامون سوال داشتیم راجع زبان، مخصوصا حالا من که حالا تازه پذیرش گرفتم و حالا آزمونم رو جدیدن دادم، خیلی به حال سوال میپرسیدن که حالا چه منابعی خوندم. به خاطر این با محسن تصمیم گرفتیم راجع این موضوع صحبت بکنیم. تو بخش اول میخوام فعلا راجع ریدینگ و رایتینگ صحبت بکنیم. اوکی، بریم سراغ ریدینگ. اولین سوالی که واسه کسی که میخواد تازه شروع کنه، اولا که ریدینگ آیلتس چه شکلیه، فرمت سوالا چجوریه، چند مدل سوال داره، چه شکلیه، درمونی اگه توضیح بدی ممنون میشم. ببینید، مهمترین نکته‌ای که در آزمون آیلتس وجود داره اینه که شما در واقع هر آزمونی شما باید بدونید که سوالا به چه صورت میاد، ساختار سوالا به چه صورته، انواع سوالا رو در واقع بدونید. به نظر من بهترین راه برای این کار برای آزمون آیلتس مطالعه دو سری کتابه، که حالا نه هر دو تاش، منظورم میتونی یکی از این دو سری رو انتخاب کنی. یکی سری کامپلت آیلتس که کمی قدیمی تره و سری جدیدش مایندست، که مایندست پیشنهاد منه، توی سه سری اومده بستگی به سطحتون. حالا اگه سطحتون پایینه، 4.5 به پایینه، بهتره که از در واقع 1 شروع بکنید، تمام که 2 و 3، اینا در امتداد همه، ولی اگه سطحتون بالاست میتونید 2 یا 3 در واقع شروع بکنید بخونید. این در واقع کتابیه که درباره تمام اون 4 تا اسکیلی که شما در آزمون آیلتس مورد امتحان قرار میدید صحبت میکنه. حالا بحث ما که اینجا ریدینگه، میاد راجع انواع اقسام سوالا، طرز در واقع جواب دادن به اینا صحبت میکنه. توصیه من مایندسته، حالا بسته به سطحتون 1 2 3. ممنونم جواد. پس واسه شما هستی که با کلن ریدینگ تو آزمون آیلتس آشنا بشید، کتاب کامپلیت آیلتس و مایندست رو ما پیشنهاد میکنیم. حالا چه منابع اضافی وجود داره که بچه ها بخواهم با سوال آشنا بشن؟ ببینید، حالا اون آشنا شدن با خود سوال ها و کلیت در واقع آزمون با این در واقع، مثلا ما مایندست رو به عنوان معیار در نظر میگیریم، شما باید به یه سطح قابل قبولی خواهید رسید. یه کتابی آقای باقری، یه نویسنده ایرانی، اومده یه کتابی جمع‌آوری کرده که شامل انواع تست‌های در واقع کتاب‌های دیگه است، مثلا انتشارات آکسفورد، انتشارات مکمیلان، انتشارات کمبریج، همه اینا رو آورده داخل یه کتاب و در واقع اون قسمت ریدینگشون رو به صورت یک کتاب یک پارچه در آورده، که حالا به حال برای کسی که میخوان تمرین اضافی بکنن در واقع اینو پیشنهاد میکنم که بخوان. کتاب آقای باقری، نویسندش آقای باقری، نویسنده ایرانیه. اوکی، مرسی. بعد کتاب خوب باشه، من خودم اینو نخوندم، ولی با تجربه اینکه خیلی منابع رو جمع کرده احتمال بعد کتاب خیلی خیلی خوب باشه. مرسی بابت معرفی کتاب. و خب حالا فکر میکنم جواد این کتاب کافیه که نه لازم باز چیز دیگه هم بچه‌ها بخونن؟ ببینید، پیشنهاد من اینه که حتما نگاه کن ببینید شما تا امتحان اصلی که میخواید بدید چقدر فرصت دارید. اگه فرصتتون خیلیه، بیشتر از 2-3 ماه، پیشنهاد من اینه که کتاب در کنار این کتابی که آقای باقری حالا به تستشو میزنید، کتاب اینساید ریدینگ هم در واقع بزنید. اینم توی 5 سطح افکت میکنه، حالا بسته به سطحتون یکیشو انتخاب بکنید و بزنید به عنوان یک منبع اضافی. ولی خب ببینید، برای آزمون آیلتس اصلی ترین چیزی که وجود داره اینه که شما سوالات مشابه در واقع آزمون رو بزنید، مثل زمان کنکور که به حال شما مثلا سوالات سال قبل رو میزدی، یه همچین پکیجی هم فراهم شده. در واقع اصلی ترین انتشاراتی که این کار انجام میده انتشارات کمبریجه، که دوتا کتاب آفیشیال هم داره، یکیش آفیشیال گایده و یکیش هم سری کتاب های کمبریجه، که الان من فکر میکنم آخرین نسخه‌ای که اومده ازش نسخه در واقع شماره 15ش باشه. پس توی 2 ماه آخر اول آفیشیال گاید رو بزنید. فکر میکنم 6 یا 8 تا تست داره، ریدینگاش رو توی 2 ماه آخر حتما بزنید. قبلش نزنید، اسپویل نکنید، چون اینا در واقع سوالای آفیشیال هستن و ممکنه بعدم اسپویل بشه براتون و نتونید در واقع ازش استفاده بکنید. و کمبریج از شماره 6 تا 15، قبل از 6 یکم قدیمیه به درتون نمیخوره، ولی از 6 تا 15 رو میتونید سوالای ریدینگش رو بزنید. اوکی، مرسی جواد. ما
من این قسمت رو جمع بندی می‌کنم، باز اگه نکته خاصی هست بگو. پس همونجوری که جواد گفت، ما این سری منابع معرفی کردیم اینجا، مثل کامپلیت آیس و مایندست که واسه شروع خوبه، با آزمون ریدینگ آشنا میشید. کتابه دیگه مثل کتاب آقای باقری که منابع زیادی رو جمع آوری کردن، منابع خیلی خیلی خوبی هن. اگر وقت همچنان دارید میتونید کتاب اینساید ریدینگ رو هم بخونید. و واسه دو ماه آخر جواد بر اساس تجربه پیشنهاد کرد که شما کتابای آفیشال گاید و کمبریج رو بخونید که سوالهای آزمونهای واقعی هستن یا حالا بهشون نزدیک هستن. نکته خاص دیگه هست که به بچه‌ها پیشنهاد می‌کنم واسه آزمون ریدینگ؟ ببینید، به عنوان آخرین نکته برای ریدینگ حتما تاکید میکنم، خیلی خیلی مهمه این نکته. شما بعد از اینکه مخصوصا کتابای آفیشیال گاید و کمبریجا رو در واقع میزنید، کمبریجا هر کدوم 4 تا تست دارن، حتما در واقع بعدش تحلیل بکنید این سوالاتی که حالا چه درسته چه غلط دارید. مثلا اگه سوالای ترو فالس نات گیون، اگر که فرضاً زدید نات گیون و واقعا نات گیون بود، تحلیلش بکنید که واقعا آیا شانسی اینو زدید یا نه، واقعا فکر کردید و به این نجسته که مثلا این سوال نات گیون بود و اونو به درستی انتخاب کردید. اوکی، ممنونم جواد. بریم سراغ رایتینگ. ما واسه ریدینگ خیلی سه منابع معرفی کردیم. در مورد رایتینگ چه شکلی؟ آیا اونجا منبع رو معرفی میکنی؟ ببینید، تجربه ثابت کرده، حالا من با خیلی از بچه‌ها در ارتباط بودم، صحبت کردم، خودم خیلی دنبالش بودم، واقعا برای رایتینگ ما نمیتونیم یه کتابی رو مثلا معرفی بگم آقا مثلا این کتاب بخون تو رایتینگ مثلا میشی 7 دیگه، خود آزمون دادی میدونیم حسین. به نظر من روی هیچ کتابی تاکید خاصی نکنید و به این نکته دقت کنید، رایتینگ واقعا علم زبانه، یعنی برخلاف سه تا اسکیل دیگه که حالا شاید مثلا شما ریدینگ و لیسنینگ و اسپیکینگ رو بتونید با یه کمی تمرین، حالا سوالای قبلی رو بزنید، آزمونای قبلی رو بزنید بیاید بالا، ولی رایتینگ رو نمیدونید، چون واقعا رایتینگ علمه. ولی من چند تا در واقع نکته که بهش رسیدم باهاتون شیر میکنم. ببینید، آزمون رایتینگ نمره دهش بر اساس 4 تا معیاره. یکیش کوهرنس اند کوهیژن یا همون سی سی بهش میگن، دومیش تاسک ریسپانس، سومیش گرامره و چهارمیش لکسیکال ریسورس یا همون لغته. برای قسمت سی سی یا همون کوهرنس کوهیژن، یعنی اینکه آقا متن شما یک پارچه باشه. خب یک پارچه بودن متنتون خیلی مهمه. مثلا یهویی از شرق نگید برید غرب، این خیلی مهمه که متنتون، یه مبحثی ما داریم توی زبان به نام تماتیک پروگرشن، یعنی کم کم ما متنمون رو گسترش بدیم، که بهتون پیشنهاد میکنم حتما اگه میخواید نمره بالای رایتینگ بگیرید، راجع کوهیژن اند کوهرنس بسیار تحقیق اول تحقیق بکنید، میتونید اینترنت سرچ بکنید ببینید که اصلا یعنی چی، و بعدش حتما راجع تماتیک پروگرشن هم مطالعه بکنیم. موضوع وجود داره تاسک ریسپانس. تاسک ریسپانس یعنی چی؟ یعنی شما دقیقاً به همون سوالی که ازتون پرسیده شده جواب بدید، آف تاپیک ننویسید، دقیقاً راجع همون موضوع بنویسید. حالا اگر که میخواید مثالی هم بزنید، راجع دقیقاً همون موضوع مثال بزنید، این میشه کلیت در واقع تاسک ریسپانس. مورد بعدی هم خب قطعا گرامر، که خب حالا آشنایی دارید با موضوعات گرامر، تنها نکته‌ای که هستش اینه که شما باید یک رنج گسترده ای از گرامر رو داخل متنتون در واقع اینو استفاده بکنید. منظور حالا چیه؟ مثلا شما توی گرامر ما جملات کامپلکس داریم، جملات کامپاوند داریم، جملات سیمپل داریم، جملات شرطی داریم. از سعی کنید حداقل از همه اینو استفاده بکنید، به حال بسیار مهم هستن این داستان گرامر. یک در واقع مبحث آخری که میخوام راجعش صحبت بکنم، خب لکسیکال ریسورس یا وکب یا لغت. خب به حال شما باید در آزمون آیلتس نشون بدید که توانایی بالایی برای استفاده از لغت‌های مختلف آکادمیک دارید در واقع. اوکی، مرسی جواد. پس همونجوری که جواد گفت، برخلاف ریدینگ ما اینجا نگفتیم برید این کتابا رو بخونید، چون براتون 4 تا مهارتی که تو نوبتیتون موثره مثل سی سی تی آر گرامر و وکب، بر اساس اون باید این سه کتابا رو انتخاب بکنید که ما اینا رو دونه دونه نام میبریم. پس سی سی یعنی این که پیوسته بنویسید مطالبتون، مطالبتون به هم بی ربط نباشن، یک پارچه باشه، پاراگرافا با هم مرتبط باشن. تی آر یعنی که به سوال جواب بدید، چیزای بی ربط ننویسید. گرامر رو با کبم که مشخصه.
خب حالا جواد واسه یه حالا قبل از اینکه بریم سراغ این قسمت ها، من فکر می‌کنم که چیزایی که من خودم موقعی که می‌خوندم و می‌دونم خیلی بچه‌های دیگه هم مشکل دارن، بحث ایده پردازیه. مثلا معمولا سوالای خیلی سختی میدن، آدم ایده نداره که چی بنویسه. آیا کتابی وجود داره که ایده به ایده واسه ایده پردازی به ما کمک بکنه؟ ببینید دقیقاً درست می، خیلی از بچه‌ها مثلا میگن آقا ما موقع مشکل داریم، مثلا میگه برای من راجع موضوع X بنویس، من هیچ ایده فارسی هم نمی‌تونم راجع موضوع X صحبت بکنم. خب یه کتابی از خانم لیز در واقع مدرس زبان انگلیسی هستش، در واقع خودش هم انگلیسی زبان هستش، یه کتابی داره به عنوان لیز آیدیا، L-I-Z آیدیا، که میتونید به سایتش مراجعه بکنید و در واقع این کتاب رو دانلود بکنید. این برای آیدیا. اوکی، حالا واسه وکپ چی؟ وکپ چیزی که شاید میدید؟ ببینید برای وکپ کتاب های زیاد توی بازار هست، ولی من همیشه پیشنهادم کتاب های آفیشیال خود انتشارات کمبریجه، که مهمترین اونم وکپیلاری فور آیلتس انتشارات کمبریجه. و یه نکته میخوام بگم، سعی کنید یه جزوه یه دفترچه برای خودتون داشته باشید که موضوعات مرتبط با هر مبحثی رو توی اون جداگانه بشید. مثلا راجع فود، تمام لغتایی که راجع فودن اونجا بنویسید، یا ایژوکیشن یا مثلا جاب، سعی کنید به صورت در واقع کالوکیشنی در واقع لغت‌ها رو یاد بگیرید. این خیلی نکته مهمیه. شما ممکن منابع زیادی رو استفاده بکنید، بهتره که این کلماتی که یاد گرفتید تو جای ممکن توی ریدینگ که داره میزنه یه کلمه یاد بگیرید، بهتره که اینا رو یادداشت کنید که یک جزئی واسه خودتون و دسته‌بندی شده بعداً بتونید راحت‌تر ازش استفاده کنید، چون سر جلسه شما وقت زیادی ندارید که بخواید فکر بکنید، بعد بتونید از اون کلماتی که دارید استفاده بکنید. خب حالا مورد بعدی که باز ایرانی‌ها فکر کنم توش خود مشکل گرامره، در مورد گرامر چی رو پیشنهاد میدید؟ من گرامر هم باز هم پیشنهاد من کتابه آفیشیال خود کمبریج، مونتینش گرامر فور آیلتس خود انتشارات کمبریج، یه کتابی هستش فکر می‌کنم انتشارات آکسفورد، فکر می‌کنم اسمش از کامیونیکیشن What You Mean. کتاب بسیار خوب و با جزئیات راجع تمام نکته های گرامری صحبت کرده. و آخرین کتابی هم که حتما بهتون پیشنهاد میکنم، مخصوصا برای یادگیری جملات کامپلکس، کامپوند و ساده، کتاب لایمن سریز 4ه. خب بسیار کتاب خوبیه، حتما پیشنهاد میکنم که اینو مطالعهش بکنید. اوکی ممنونم. خب ما گفتیم که توی لاتین چه قسمت‌های مهمه و واسه هر کدوم بهتره که چی بخونیم، چه منابعی واسه هر کدوم مطرحه. حالا ببینیم که چه نکات اضافی داریم در مورد، آیا نکته خاصی دیگه داری واسه مخاطب؟ ببینید پارافریز نویسی بسیار مهمه، شما حتما باید پارافریز نویسی قوی داشته باشید، مخصوصا موقعی که می‌خواید اینتروداکشن و کانکلوژنتون رو بنویسید توی متنتون، حتما باید در واقع پارافریز نویسی قوی داشته باشید که بتونید اینو انجام بدید. حالا جزئیاتش زیاده، قطعا تو اینترنت سرچ بکنید میتونید متوجه بشید که منظور پارافریز نویسی چی هستش. نکته دیگه که وجود داره اینه که سعی کنید برای هر نوع سوال یه ساختار کلی تو ذهنتون داشته باشید، مثلا سوالای اگری دیسگری، سوالای اپینین، هر نوع سوالی یه ساختار خاص خودش داره که باید تو ذهنتون داشته باشید. یه نکته دیگه هم که می‌خواستم بگم، سعی کنید رایتینگاتون رو توی در واقع انسر شیت هایی که خود در واقع آزمون آیلتس ازش استفاده میکنن توی اون در واقع بنویسید که بدونید به چه نحوی نوشتن اینا هستش. سعی کنید به تعداد کافی کپی کنید و روی اونا بنویسید. و حتما نکته آخری که میخوام بگم، حتما سعی کنید برید به یه نفر که روی در واقع این رایتینگ هایی که مینویسید در واقع کامنت بذاره، اشکالاتتون رو بگه، اشکالات گرامری مخصوصا سی سی و تی آر که بسیار مهم هستن، بهتون بگه که واقعا مشکل دارید. این مهمترین نکته همینه، باید متوجه اشتباهاتتون بشید در رایتین. اوکی، مرسی جواد از نکات خوبی که گفتی. دوست ما توی این در واقع پست منابع مربوط به ریدینگ و رایتینگ رو معرفی کردیم. اگه سوالی توی این زمینه دارید حتما واسمون کامنت بکنید. فیل در پست بعدی هم منابع مربوط به اسپیکینگ و لیسنینگ رو واسه تون معرفی میکنم.